نورانی قاعدة تختی نمبر 5 تنوین میم دو زبر من میم دو زیر من میم دو پیش من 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 با دو زبر بن با دو زیر بن با دو پیش بن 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 واو دو زبر ون واو دو زیر وین واو دو پیش ون ون وین ون فا دو زبر فن فا دو زیر فین فا دو پیش فن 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 ثا دو زبر ثن ثا دو زیر ثن ثا دو پیش ثن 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 ذال دو زبر ذن ذال دو زیر ذن ذال دو پیش ذن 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 ضا دو زبر ظن ضا دو زیر ظن ضا دو پیش ظن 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 زا دو زبر زن زا دو زیر زن زا دو پیش زن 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 سین دو زبر سن سین دو زیر سین سین دو پیش سن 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 صاد دو زبر سن صاد دو زیر سن صاد دو پیش سن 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 تا دو زبر تن تا دو زیر تن تا دو پیش تن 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 دال دو زبر دن دال دو زیر دن دال دو پیش دن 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 طا دو زبر طن طا دو زیر طن طا دو پیش طن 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 را دو زبر رن را دو زیر رن را دو پیش رن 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 نون دو زبر نن نون دو زیر نن نون دو پیش نن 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 لام دو زبر لن لام دو زیر لن لام دو پیش لن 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 ضاد دو زبر ضن ضاد دو زیر ضن ضاد دو پیش ضن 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 یا دو زبر ین یا دو زیر ین
یا دو پیش یون ین ین یون شین دو زبر شن شین دو زیر شین شین دو پیش شون شن شین شون جیم دو زبر جن جیم دو زیر جین جیم دو پیش جون جن جین جون کف دو زبر کن کف دو زیر کین کف دو پیش کن کن کین کن قاف دو زبر قن قاف دو زیر قین قاف دو پیش قن قن قین قن خا دو زبر خن خا دو زیر خین خا دو پیش خون خن خین خون غین دو زبر غن غین دو زیر غین غین دو پیش غن غن غین غن ح دو زبر حن ح دو زیر حین ح دو پیش حن حن حین حن عین دو زبر عن عین دو زیر عین عین دو پیش عن عن عین عن ها دو زبر هن ها دو زیر هین ها دو پیش هن هن هین هن همزه دو زبر ان همزه دو زیر این همزه دو پیش ان ان این ان